میخوایم نرمترین و پنبه‌ای ترین نون شیرمال رو درست کنیم. یه نون خوشمزه با این بافت فوق‌العاده نرم که از خوردنش سیر نمیشی. طرز تهیه‌اش هم خیلی راحته. بریم با هم ببینیم. برای شروع داخل یک کاسه بزرگ یه لیوان سرخالی شیر گرم رو میریزیم. دقت کنین که شیر داغ نباشه و فقط در حدی گرم باشه که گرماشو با دست حس کنین. نصف لیوان یا 100 گرم شکر داریم که یه قاشق ازش برمی‌دارم و اضافه میکنم به شیر و همش میزنم. یه قاشق خمیر مایه بهش اضافه میکنم و همش میزنم تا خمیر مایه مرطوب شه و یه درپوش میزنم 5 تا 10 دقیقه بمونه. و خمیر ماهم که این شکلی فعال شد و به شکل کف در اومد یکم همش میزنم و بعد یه تخم مرغ درشت همدم محیط رو بهش اضافه میکنم. کمی کمش زدم 1-2 قاشق زعفران اضافه میکنم تا خمیرم خوش رنگ و زعفرونی شه. بقیه شکرم رو اضافه میکنم، 1 قاشق چای خوری نمک و 50 گرم کره نرم و تقریبا آب شده رو بهش اضافه میکنم و کمی هم میزنم. خب حالا 4 پیمونه آرد رو کم کم اضافه میکنم و همش میزنم تا خمیرم جمع شه و قابل ورز دادن شه. این از پیمونه اول اضافه میکنم و همش میزنم. پیمونه دوم ببینیم فعلا آرد لازم داره. اینم پیمونه سوم. خب پیمونه 4 رو کم کم اضافه میکنم. میتونین با دست ورز بدین. اگه خمیر جمع شد دیگه آرد اضافه نکنین. من یک کم دیگه بهش آرد اضافه میکنم. خب آردش الان کافیه. تقریبا 3 3/4 پیمونه آرد اضافه کردم من. دور ظرفمو خوب تمیز میکنم و خمیر رو ورزش میدم تا کاملا یک دست و صاف و نرم شه و چسبندگی خمیرم از بین بره. پس بیش از حد بهش آرد اضافه نکنید. خب من خمیرم رو 10 دقیقه ورزش دادم. گردش میکنم. حالا کاسه رو با 1 قاشق روغن چرب میکنم و خمیرم رو میذارم تو کاسه و روش رو میپوشونم و میذارمش توی محیط گرم تا 1 ساعت استراحت کنه و پف کنه. بعد 1 ساعت خمیرمون کلی پف کرد و حجم گرفته. پف خمیر رو میگیرم و میذارمش روی سطح صاف و به 2 قسمت تقسیم میکنم تا 2 تا نون درست کنم. هر کدوم از قسمت ها رو به 4 قسمت مساوی تقسیم میکنم و گردش میکنم و به این شکل رول میکنم و میبافم. اگه خمیرتون چسبنده است میتونید از کمی آرد استفاده کنید. خب حالا میذارمش داخل سینی و روی خمیرم رو میپوشونم تا 30 دقیقه استراحت کنه و حجم بگیره. بعد 30 دقیقه روی خمیرم از مخلوط زرده تخم مرغ و 1 قاشق زعفران رومال میذارم. من 2 تا نون درست کردم. رو دوم یکم کنجدم میریزم و میذارم داخل فری که رو با دمای 185 درجه سانتیگراد گرم شده تا به مدت 20 دقیقه بپزه. خب نون نرم و پنبه‌ای ما آماده است. نمیدونین چه عطر و بویی داره این نون. امیدوارم شما هم این نون خوشمزه زنگ آشپزی رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرید.